لازم تاریخی مهم هست به نظر من این است که آیا واقعا شاه حق عزل مصدق رو داشت یا نه؟ آیا در دوران فترت، دورانی که مجلس منحل شده، شاه حق عزل نخست وزیر رو داشت یا نه؟ شاه حق عزل نخست وزیر رو داشت. کودتا کننده اون نبود، کودتا کننده مصدق بود که یک حکم قانونی رو نپذیرفته بود. دکتر صدیقی مثلا به تصریح میگه که در دوران فترت پادشاه حق عزل نصب به نخست وزیر رو داره. دکتر صدیقی به خود مصدق میگه که اگر شما مجلس رو منحل بکنید شاه ممکنه شما رو عزل بکنه. مصدق میگه شاه جرأت نداره و انحلال مجلس اوضاع رو خیلی دگرگون میکنه دیگه. در سنت تاریخی و قانونی ایران این کاملا وجود داشته. دوباره دکتر صدیقی خودش میگه من به دکتر مصدق گفتم که در نمیدونم 2000 روزی که رقم دقیق میگه، من رقم دقیق شران یادم نیست، تو کتاب آوردم، میگه در این 2000 روزی که حدوداً از دوران مشروطه میگذره حدود 60% این روزها مجلس در فترت بوده و در تمام این دوران پادشاه وقت عزل نصب نخست وزیر میکرده و قانونی هم هست و هیچ منع قانونی نداشته. در واقع اگر این امکان وجود نمی داشت عملا چرخ دولت ما مصدق هم این رو به ضرس قاطع میتونم بگم. من نامه‌ای پیدا کردم از خود مصدق به شاه، در واقع نه به مستقیم به شاه، به رئیس دربار نوشته، به هجیر نوشته، خطاب به شاه. وقتی که اینها تحسن میکنن در دربار، بعد از اون تحسن مصدق نامه‌ای به شاه می‌نویسه و میگه که الان در دوران فترت هست، مجلس نیست و شما این حقو دارید که نخست وزیر منصوب بکنید. چرا یک نخست وزیر خدمتکار منصوب نمی‌کنید؟ یعنی خود مصدق به تصریح اون نامه این حق رو میپذیره. دکتر صدیقی این حق رو میپذیره، سنجابی این حق رو میپذیره در قانون اساسی. و سخنرانی های دکتر مصدق در دربار، سخنرانی های شایگان در دربار خیلی جالب. گویای این هست که اینها کاملا معتقدن که شاه یه چنین حقی داره. میگم به تصریح نامه خود مصدق هست. مصدق هم دو حرف متفاوت میزنه در واقع. شب 27 مرداد وقتی هندرسون به ایران برمیگرده، مصدق به هندرسون میگه که من حکم عزلی از طرف شاه دریافت نکردم، که این درست نیست. دریافت کرده، امضا کرده. خود دکتر فاطمی در 25 مرداد توی باختر امروز میگه که یک چنین نامه‌ای بود، نمیگه حکم بود، میگه نامه‌ای محرمانه‌ای دکتر مصدق دریافت کرد. میدونیم اون نامه محرمانه چیه. به هندرسون میگه که من نامه دریافت نکردم و تازه اگر هم دریافت میکردم من اجراش نمیکردم، برای اینکه من معتقد نیستم شاه